توی یکی از روزها یک زن ثروتمند برای خرید گوشت به قصابی رفت و از قصاب خواست تا از انواع گوشت‌ها براش وزن کنه. زمانی که قصاب شروع به آماده کردن گوشت کرد، زن فقیری وارد قصابی شد و به قصاب گفت: ببخشید، میشه از گوشت‌های اضافی و ارزون کمی برام بدین؟ زن ثروتمند دلش به حال زن فقیر سوخت. توی برگه‌ای برای قصاب نوشت: مقداری گوشت خوب به حساب من به این خانم بدهید و از این نوشته و حرفای من چیزی بهش نگین. قصاب مشغول گذاشتن مقدار زیادی از گوشت‌ها داخل بسته شد که زن فقیر گفت: ببخشید آقا، اگه ممکنه زودتر سفارش منو بدین چون بچه‌هام گرسنن. قصاب خنده‌ای کرد و گفت: چشم، الان براتون حاضر میکنم. خدا مهربونه. زن فقیر گفت: بدون شک خداوند بخشنده و مهربانه. بعد از اندکی قصاب مقدار زیادی گوشت که حاضر کرده بود و به زن فقیر داد. زن فقیر با تعجب گفت: ولی اینا چیزایی نیست که من میخواستم. قصاب گفت: مگه خودت نگفتی خداوند بخشنده و مهربونه؟ ولی زن فقیر گوشت‌ها رو قبول نمی‌کرد و میگفت: اینا برای من و بچه‌هام خیلی زیاده و خبر نداشت قرار زن ثروتمند پول گوشت‌ها رو حساب کنه. اما قصاب اصرار کرد و میگفت: اینا از طرف خداوند بخشنده است. بالاخره زن فقیر گوشت‌ها رو قبول کرد و از مغازه بیرون شد. زن ثروتمند از این که زن فقیر گوشت‌ها رو قبول کرد خیلی خوشحال شد و به قصاب گفت: پول گوشتای من و این خانم چقدر میشه؟ ولی قصاب گفت: فقط پول گوشتای خودت رو میگیرم و گوشتای زن فقیر رو خودم حساب میکنم. اما زن ثروتمند اصرار میکرد تا پول گوشتای زن فقیر رو پرداخت کنه. بالاخره به این نتیجه رسیدند که پول گوشت‌ها رو با هم نصف کنند. زن ثروتمند از مغازه بیرون شد و در مسیر صحنه عجیبی دید. زن فقیر گوشت‌هایی که گرفته بود رو بین فقرا تقسیم می‌کرد. زن ثروتمند با دیدن این صحنه و عمل قصاب و فداکاری زن فقیر به گریه افتاد. از ماشین پایین شد و به سمت زن فقیر رفت. به او گفت: چرا گوشت‌ها رو بین فقرا تقسیم می‌کنی در حالی که خودت محتاجی؟ زن فقیر لبخندی زد و گفت: این گوشت‌ها برای من و بچه‌هام زیاد بود و من در خونه یخچالم ندارم تا گوشت‌ها رو نگهداری کنم. با خودم گفتم بهتر اینها رو بین فقرا تقسیم کنم و خداوند روزی رسانه. زن ثروتمند هم گفت: بدون شک خداوند بخشنده و مهربانه. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.